بریم به 26 آگوست سال 2017 توی یکی از شهرهای فرانسه. وسطای شب بود، یه جشن عروسی برپا بود با بیشتر از 180 تا مهمون. در حالی که همه داشتن میرقصیدن، غذا میخوردن و حسابی کیف میکردن، یهو موسیقی قطع شد. دیجی که تا اون موقع داشت نان استاپ پلی میکرد، یهو دستشو برد بالا، از همه خواست ساکت شن و مایکو گرفت دستش. تمام چراغای سالن روشن شد و صورت متعجب مهمونها مشخص شده بود. دیجی گفت: خانوما و آقایون، ما دنبال یک دختر بچه‌ای میگردیم که گم شده. اسمش مایلیسه و تا همین چند دقیقه پیش بین ما بود ولی الان گم شده. خوش اومدید به یک قسمت جنایی دیگه. من ریتا هستم و خیلی خوشحالم که توی یه ویدیوی دیگه دارید منو همراهی میکنید و اینجا کنارمی. اگر پرونده های جنایی رو دوست دارید، همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه ازش مطلع شید. پیشم از تمام حمایتاتون متشکرم. گفتیم یه کودک توی یک مراسم عروسی گم میشه. همون موقع مهمونا هر کاری که داشتن میکردن و متوقف میکنن، حرفا و پچ ها قطع شد و همه نگاه‌ها به هم گره خورده بود. شروع کرده بودن از همدیگه سوال پرسیدن که بفهمن اونجا چه خبره. اما هیچ کسی جوابی نداشت. بعدش یک دستوری صادر شد. هیچ کس حق نداره از مهمونی خارج شه و هیچ کس هم حق نداره وارد شه. دنس فلور که تا چند دقیقه قبل پر بود از آدمایی که مشروب دستشونه و دارن میگن، میخندن، میرقصن و کلی هیجان دارن و خوش میگذرونن، الان کاملا تبدیل شده بود به سرچ ایریا و اون جشن عروسی که قرار بود یه شب خاص و رویایی باشه تبدیل شد به یک کابوس واقعی. یک کابوسی که یکی از عجیبترین، وحشتناکترین، موندگارترین و مهمترین داستانهای تاریخ جنایی فرانسه و شاید کل اروپا رو رقم میزنه. میلیس یا مایلیس دراهو فقط 9 سالش بود وقتی گم شد. یک دختر پرتغالی تبار بود. مادر و پدرش پرتغالی هایی بودن که تو فرانسه زندگی میکردن و زندگی خوبی هم داشتن. مایلیس از اون بچه‌هایی بود که همه دوست داشتن دور و برشون باشه. خنده رو بود، پر از شادی بود، از اون بچه‌هایی که واقعا انرژی هر جمعی میشد. یه خواهر بزرگتر 11 ساله هم داشت و خانواده‌اش خیلی به هم وابسته و متحد بودن. جامعه پرتغالیا توی فرانسه خیلی پررنگه، به خصوص توی اون منطقه‌ای که این خانواده زندگی می‌کردن. اونجا خانواده‌ها همه همدیگر رو میشناختن، با هم مراسم‌های مختلف می‌گرفتن، سنت‌های پرتغالی رو زنده نگه می‌داشتن و مایلیس توی یه همچین محیط گرمی بزرگ شد، در حالی که دور و برش پر از فامیل‌ها و دوستای خانوادگی بود. در واقع میدونید پوینتم چیه؟ میخوام بگم با این که توی کشور خودش نبود، اما اون غربتی که خیلی از بچه‌ها حس می‌کنن و حس نمی‌کرد. تا اینکه برسیم به روز 26 سال 2017 که یک روز شنبه هم بود. خانواده‌اش به یک عروسی دعوت شدن، همون عروسی که ما ویدیو رو باهاش شروع کردیم. عروسی هم برای یکی از آشناهای پرتغالی تو همون محله بود. برای همین تقریباً تمام آدم‌هایی که توی اون مراسم عروسی بودن همو میشناختن. حالا این دختر کوچولو چقدر برای مهمونی ذوق داشت؟ خیلی زیاد. یه لباس سفید خیلی قشنگ انتخاب کرده بود که بپوشه، حسابی به خودش رسیده بود و تمام روز خوشحال بود که میخوان برن عروسی. مهمونی توی یکی از جاهای خیلی قشنگ برگزار شد، جاهایی که میدونید ما تو مجله های عروسی میبینیم خیلی بزرگه، خیلی لاکچریه. یه باغ بزرگ با یک محوطه باز، سالن پذیرایی بزرگ، باغچه و کلی چیزای دیگه. کلا عروسی خیلی زیبایی بود. بیشتر از 200 نفر اونجا بودن که شامل مهمونها و پرسنلی میشد که داشتن اون مراسم رو مدیریت میکردن. و از همه بهتر این بود که یک فضای مجزا فقط برای بچه‌ها وجود داشت که مخصوص اونا طراحی شده بود، با کلی اسباب بازی و بازی‌های مختلف و یک محوطه‌ای که فقط بچه‌ها میتونستن برن داخلش، بدون خوش بگذرونن، در حالی که بزرگترها دارن از مهمونی لذت میبرن. ایده‌شون این بود که خیال مادر و پدرها راحت باشه و بتونن راحت لذت ببرن، بچه‌هاشون هم سیف باشن، چون بچه‌ها میتونستن توی جای امن بازی کنن. و برای تضمین امنیت و برای اینکه خیال خانواده‌ها راحت باشه و هی 5 دقیقه بار نخوان بیان بچه‌شون رو چک کنن، یک بیبی سیتر هم استخدام کرده بودن. این بیبی سیتر تمام حواسش به بچه‌ها بود، باهاشون بازی می‌کرد، حواسش به نیازاشون بود و همه چیز توی این عروسی داشت عالی پیش میرفت. اما یک مشکلی بود. بیبی سیتر فقط تا ساعت 1
1.5 اونجا کار میکرد و این موضوع رو در طول روز، در طول مهمونی بگم بهتره، مدام داشتن اعلام میکردن. همه مهمونا میدونستن که از ساعت 1:30 شب به بعد دیگه بیبی سیتری وجود نداره، پس یا باید خودشون حواسشون به بچه‌هاشون باشه یا باید بچه‌شون رو پیش خودشون نگه دارن. در حالی که مهمونی در جریان بود، مایلیس و خواهر بزرگترش اون گوشه، اون قسمتی که مخصوص بچه‌ها بود، داشتن با بقیه بازی میکردن و توی یک لحظه از شب، در حالی که بیبی سیتر هنوز اونجا بود، مایلیس رفت پیش مادرش و گفت که یه دوست جدیدی پیدا کرده. گفت این دوست جدیدم داره بهم عکس سگ نشون میده و میای که با هم بریم تا عکس سگا رو ببینیم. اما مادرش داشت از مهمونی لذت میبرد و میگه که نه، خودت برو، تو برو عکس سگا رو ببین، مامان اینجاست و داره خوش میگذرونه، تو هم برو با دوستت لذت ببر، خوش بگذرون باشه. مادر و پدر مایلیس ازش نپرسیدن که کدوم دوستت کیه، یعنی چی میخواد عکس سگ بهت نشون بده. مایلیس هم برگشت به همون محوطه مخصوص بچه‌ها. اینجا هنوز ساعت 1:30 شب نشده بود و بیبی سیتر حضور داشت، اما ساعت 1:30 شب میشه. دیجی توی مایک اعلام میکنه که بیبی سیتر داره میره، میگه که باید حواستون به بچه‌هاتون باشه و خودتون به عنوان والد برید و به بچه‌هاتون سر بزنید. پس مادر مایلیس و مادر بزرگش با هم قرار میذارن که شیفتی هر کدوم چند دقیقه یه بار برن و به مایلیس سر بزنن. این کارو هر 10-15 دقیقه یه بار انجام میدادن. یه بار مادر مایلیس میرفت، یه بارم مادر بزرگش میرفتن، میدیدن اوکی همه چیز آندر کنترل، خیالمون راحته و باز برمیگشتن به مهمونی. و تا اینجای داستان، تو این خط زمانی که هستیم، هیچ رد فلگی نشون داده نشده، هیچ چیزی عجیب نیست، همه چیز بسیار نرماله. میدونم که کلمه نرمال توی پرونده های جنایی برای ما عجیبه، چون ما داستان رو میدونیم، ما میدونیم که قراره یک اتفاق بدی بیفته، برای همین داریم پرونده جنایی تعریف میکنیم. اما میخوام یک لحظه خودتون رو توی اون عروسی بذارید، توی اون موقعیت. فرض کنید سوای یوتیوب یا یک ویدیو جنایی الان خودتون توی یک مهمونی خیلی خوب حضور دارید و دارید از لحظتون لذت میبرید و هیچ رد فلگی هم ندیدید. به علاوه اینکه اون مهمونی توی یک منطقه آروم در حومه فرانسه بود، همونطوری که اشاره کردم آدما اکثرا همو میشناختن، پر از آدم آشنا بود، یک فضای بسیار بسیار خانوادگی و صمیمی بود. اما سالن با یک منطقه جنگلی بزرگ احاطه شده بود و این منطقه رو توی ذهنتون داشته باشید، چون این منطقه قراره سرچ کردن برای مایلیس رو خیلی سخت کنه. یه مقدار بزنیم جلو، ساعت شده 2:45 نصف شب. مادر بزرگ مایلیس رفت به مایلیس و بقیه بچه‌ها سر زد، دید همشون توی اون محوطه مخصوص بچه‌ها خیلی عادی دارن با هم بازی میکنن، خوش میگذرونن و همه چیز نرماله. مادر بزرگ مایلیس ساعت رو دقیق یادشه، چون همون موقع به ساعت نگاه کرده بود که اوکی 2:45 من باید برم به بچه‌ها سر بزنم و بعد رفته بود سر زده بود و همه چیز اوکی بود. خب برمیگرده پیش بقیه افراد ادالت، یک چکاپ خیلی خوب بود تا چکاپ بعدی که قرار بود همه چیز رو عوض کنه. 10 یا 15 دقیقه بعد نوبت مادر مایلیس شد که اسمش جنیفره و من نمیدونم تا اینجا اسمش رو گفتم یا نه. جنیفر میره که ببینه همه چیز عادی خوبه، اما وقتی رسید به اون محوطه بقیه بچه‌ها رو دید به جز بچه خودش مایلیس. اولین چیزی که به ذهنش رسید این بود که اوکی احتمالاً مایلیس رفته آب بخوره. رفت جایی که آب بود و نگاه کردید مایلیس اونجا نیست. رفت از اون یکی بچه‌اش یعنی خواهر مایلیس سوال پرسید. خب مایلیس پیش خواهرش هم نبود. بعد به خودش فکر کرد شاید رفته دستشویی، اما مایلیس تو دستشویی هم نبود. اینجا جنیفر هنوز استرس نگرفته بود، هنوز حالت پنیک نشده بود. سعی میکنه در کمال آرامش توی اون محوطه بزرگ دنبال دخترش بگرده. جنیفر همچنان مایلیس رو نتونسته پیدا کنه، خیلی استرس گرفته بود. میره توی سالن، شروع میکنه تا حتی زیر میزا رو نگاه کردن با خیال اینکه بچه‌ست دیگه، شاید داره قایم موشک بازی میکنه، زیر میزا قایم شده یا حتی زیر یکی از میزا خوابش برده. از چند نفر دیگه پرسید، همه گفتن نه ما مایلیس رو ندیدیم و دیگه کم کم جنیفر داشت حسابی نگران میشد. با استرس و نگرانی بیشتر شروع میکنه دنبال مایلیس گشتن، اما مایلیس هیچ جا نبود. همونجا بود که اعضای خانواده مایلیس رفتن و به عروس و داماد موضوع رو گفتن. اونا رو جمع کردن، گفتن اینجوری شده و بچه‌مون گم شده. عروس و دامادم مستقیم رفتن پیش دیجی، موضوع رو به دیجی گفتن تا دیجی توی بلندگوی موضوع رو اعلام کنه. و اینجا همون خط زمانیه که ما ویدیو رو باهاش شروع کردیم. گفتیم دیجی موسیقی رو قطع میکنه، توی مایک اعلام میکنه که یک دختر بچه گم شده. چراغا همه روشن میشن و همه شروع میکنن به گشتن دنبال مایلیس. مهمونا به چند گروه تقسیم شدن. یه عده دستشویی‌ها رو گشتن، یه عده رفتن سمت پارکینگ، بقیه هم
تمام گوشه کنار اون ملک رو زیر و رو کردن، اما هیچ اثر و خبری از مایلیس نبود. و ناراحت کننده ترین و عجیب ترین نکته این ماجرا این بود که هیچ کس هیچی ندیده بود. هیچ کسی توی هیچ لحظه‌ای ندیده بود که مایلیس با کسی حرف بزنه، با کسی بره بیرون، کسی دور و بر مایلیس باشه، کسی اونو بخواد به زور ببره. هیچی. انگار که در عرض چند دقیقه این بچه یهو غیبش زده بود، ناپدید شده بود. و بعد از این همه جستجو و سرچ، وقتی به هیچ نتیجه‌ای نرسیدن، همونجا بود که یک فضای خیلی سنگینی بین همه به وجود اومد. یک وایب بدی وجود داشت، افکار بدی که هیچ کس نمیخواست بهش فکر کنه، نمیخواست بهش پر و بال بده، اما خب نمیشد واقعیت رو هم انکار کرد. همه توی این فکر بودن و یه پچ‌پچایی میکردن که قطعاً یک اتفاقی افتاده. یک نفری بین ما مهمونها بوده که یک کاری کرده و این بچه رو با خودش برده. اما خب از اون فکرایی بود که اصلا نمیخواستن خیلی به زبون بیارن. به هر حال با همین حس ترسناک پلیس رو در جریان گذاشتن و پلیس وارد ماجرا شد. از همون لحظه به بعد این جستجو دیگه فقط پیدا کردن یه دختر بچه‌ای که تو مهمونی گم شده نبود، بلکه رسما از همون ابتدا یک کیس آدمربایی احتمالی باز شد. و درست تو همون لحظه بود که عروس و داماد که داشتن رویای زندگیشون رو، یعنی رسیدن به هم رو و یک زندگی قشنگ رو جشن می‌گرفتن و این حس رو می‌خواستن تجربه کنن، فهمیدن که رویای قشنگشون تبدیل شده به یک کابوس. و واقعیت خیلی سخته، خیلی تلخه. من تا به حال ازدواج نکردم و هرگز هم ازدواج نخواهم کرد. اگر هم 1000% که واقعا فکر نمی کنم تو کاراکتر من باشه بخوام ازدواج کنم، دوست ندارم که مراسم خیلی بزرگ بگیرم و بریز و بپاش کنم. ترجیح میدم اون هزینه رو برای سفر و عشق و حالم بذارم. اما احساس میکنم آدم‌ها روز عروسیشون براشون خیلی خاصه. درست میگم؟ حالا اگر شما خودتون جزو کسایی باشید که دوست داشته باشید مراسم ازدواج بگیرید یا ازدواج کرده باشید، احتمالاً میتونید برام کامنت بذارید. چیزی که از اطرافیان دیدم اینه که روز عروسی یک روز خیلی خاصیه برای آدم‌ها و تصور کنید توی روز به این خاصی برای دو نفر یه همچین اتفاقی افتاده تو مراسم عروسیشون. anyways برگردیم به تحقیقات پلیس. پلیس به محض اینکه رسید، اول همه فرضیه آدمربایی رو مطرح کرد. چون میدونید واقعا محیط و همه چی جوری بود که نمیشد گفت اوکی بچه حتما برای چند دقیقه گم شده. هیچ منطقی توی اون محیط وجود نداشت که نشون بده این بچه دزدیده نشده، خودش رفته یه جا، مثلا الان سری برمیگرده. یعنی مسیر خروجی هم یه جوری بود که بچه‌ها نمیتونستن خودشون از اونجا خارج شن. تنها احتمالی که میشد داد این بودش که مایلیس خودش با پاهای خودش پا شده رفته توی اون جنگل ساعت 3-4 صبح، که خب خیلی احتمال غریبیه. منظورم اینه کدوم بچه‌ای خودش پا میشه میره جنگل. البته یه چیزی بهتون بگم، من میرفتم. من بچه بودم عاشق این بودم که شبا برم تو دل جنگل و طبیعت و اینجور جاها. و وقتی میگم بچه بودم یعنی خیلی سنم کم بود، دقیقاً مثلا همسن و سالای مایلیس. پس بذارید اینجوری بگیم کمتر بچه‌ای هست که دلش بخواد تو نصف شب بره تو دل جنگل و نترسه. پس نیروی پلیس الان 99% مطمئن بودن که آدمربایی اتفاق افتاده و باید تو همچین شرایطی چیکار کنن؟ بله، باید شروع کنن با بقیه آدم‌ها و مهمون‌ها صحبت کردن. دونه دونه پرسجو میکنن از تمام مهمون‌ها و یک پروسه بسیار فشرده و جدی رو داشتن طی می‌کردن، چون تعداد مهمون‌ها کم نبود. همینطوری هم تعداد پلیس‌ها داشت بیشتر و بیشتر میشد. هی نیروهای بیشتری داشتن میومدن اونجا. یعنی بذارید اینجوری بهتون بگم، فقط تیم پلیس نبود، بلکه تیم‌های جستجو، سگ‌های ردیاب و کلاً هر نیروی کمکی دیگه‌ای که میتونه سرعت رو سریع‌تر کنه تا این دختر بچه رو پیدا کنن بهشون داشت ملحق میشد. یه عملیات خیلی بزرگ و گسترده آغاز شد. حرفای بیشتر از 200 نفری که اونجا بودن رو شنیدن، از بین اعضای خانواده، دوستا، کارمندای بخش پذیرایی، گارسونا، نگهبان‌ها، بند موسیقی، عکاسا، خلاصه همه. و یک تیم ویژه‌ای همون موقع سریع تشکیل دادن. این تیم ویژه همون موقع شروع کرد به گشتن کل اون ملک و حتی جنگل رو گشتن، باغ، اتاق‌ها، دستشویی‌ها و پارکینگ رو گشتن. همه جا رو نگاه کردن، اما هیچ ردی از این دختر نبود. اما اوضاع وقتی عوض شد که مجبور شدن اسنیفر داگز بیارن وسط. سگ‌هایی که بو می‌کنن تا رد یک نفر
رو پیدا کنن. اونا یکی از لباسای مایلیس رو دادن به سگ‌ها، سگ‌ها شروع کردن بو کردن. خوشبختانه یک ژاکت کوچیکی که پوشیده بود توی اون مهمونی هنوز پیش مادرش بود. ژاکتی که با خودشون آورده بودن با خیال اینکه اگر هوا سرد شد مایلیس سردش نشه و این ژاکت تونست یکم کمک کنه. بین اون سگایی که بو کرده بودن ژاکت مایلیس رو، یکی از سگا شروع میکنه دیوانه وار یک مسیری رو طی کردن. انگار که بوی مایلیس رو فهمیده بود. از سالن گذشت، پلیس داشت همینجوری میکشید و رسید به یک نقطه خاص توی پارکینگ اسپات. و ببینید توی اون پارکینگ هیچ ماشینی پارک نبود، اما همونجا بود که سگ هم متوقف شد. انگار بو تا اون لحظه تا پارکینگ رفته و بعد یهو محو شده. پس این چیو به پلیس ها میگه که هر کسی که اینجا بوده با مایلیس اومده تا پارکینگ، مایلیس رو سوار ماشین کرده، پس یعنی یک ماشین توی پارکینگ بوده و از اینجا رفتن. پس الان پلیسا 100% مطمئن شده بودن که مایلیس فرار نکرده، مایلیس دزدیده شده، مایلیس سوار یک ماشینی شده و از اونجا دور شدن و دیگه حتی سگای جستجوگر هم نمیتونن پیداش کنن. حتی دیگه نیازی نبود خیلی جنگل رو هم بگردن، چون هیچ بویی از مایلیس توی جنگل نبود. حالا با این اطلاعات جدیدی که به دست آوردن میرن سراغ دوربین‌های مداربسته و خیلی زود توی دوربین‌ها متوجه میشن که بله، چند ساعت پیش یک ماشین اونجا پارک بوده. یه ماشین خاکستری که خیلی راحت ساعت 2:45 نصف شب، یعنی درست 15 دقیقه قبل از اینکه خانواده‌اش رسما متوجه ناپدید شدن مایلیس بشن، از اونجا رفته بود بیرون. و وقتی تصویر ماشین رو بزرگ کردن، متوجه یه چیزی شدن. متوجه شدن داخل ماشین روی صندلی عقب یک سایه سفید هست. یه چیز سفیدی که کوچیکه و میتونه تو سایز مایلیس باشه، میتونه یک بچه باشه. و چرا سایه سفید؟ چون عقب‌تر اشاره کردیم، گفتیم مایلیس اون شب یک لباس سفید تنش کرده بود. و به طرز عجیبی همون ماشین یک کم بعد، یعنی ساعت 3:24 دوباره توی فیلم‌ها دیده شده که داره برمیگرده به اون مهمونی. اما این بار خبری از اون سایه سفید نبود و راننده تنها بود. یعنی فقط توی 39 دقیقه یک اتفاقی برای مایلیس افتاده و به سرعت این هیولاها دقت کنید. فقط توی 39 دقیقه زمان لازمه که کل یک خانواده نابود شه. و قبل از اینکه ادامه داستان رو بگم، میدونم که کیس هایی که مربوط به بچه‌ها هستن شنیدنش سخته، دردناکه، مخصوصا اگر شما خودتون کودک داشته باشید. اما باور کنید خیلی مهمه راجع به این چیزا صحبت کنیم و من دلایلش رو آخر پرونده میگم. الان خواستم فقط اشاره کنم که آدم‌های بیمار، آدم‌های خلافکار کمتر از 1 ساعت زمان نیاز دارن تا اون کارهایی که میخوان رو انجام بدن. احتمالاً دارید از خودتون میپرسید که آیا هیچ دوربین مداربسته‌ای داخل خود مهمونی یا سالن و این جور جاها نبود؟ مگه میشه؟ من نتونستم هیچ اطلاعاتی در این باره پیدا بکنم، اما بر اساس تحقیقاتی که کردیم و بچه‌های تیم یه ذره سوال و جواب کردن و سرچ کردن، متوجه شدیم که مخصوصاً توی اون موقع‌ها، ببینید ما داریم مثلا 2017 صحبت می‌کنیم، هنوز خیلی دوربین مداربسته همه جا وجود نداشت. توی سالن‌های خصوصی‌تر مثل مراسم عروسی و این جور جاها دوربین نمیذاشتن. میدونید بحث حفظ کردن حریم خصوصی مهمون هاست. یه همچین منطقی که آدم‌هایی که توی این مهمونی هستن همشون خانواده‌ان، همشون آشنان و میخوان حریم خودشونو داشته باشن. پس لزومی نداره ما هم دوربین مداربسته بذاریم. اما خب با گذر زمان امروزه میبینیم که دوربین‌های مداربسته چقدر کیس‌های اینجوری رو حل کرده یا باعث شده اشخاص خلافکار از ترس اینکه دوربین مداربسته وجود داره دست به خیلی از اقدام‌ها نزنن. anyways برسیم به صاحب اون ماشین که پلیس خیلی زود تعاطیشو در آورد. الان پلیس اون ماشین رو داشت، پلاکش رو داشت، پس میتونست بفهمه سری که صاحب ماشین کیه. پلاک ماشین رو چک کردن و دیدن که ماشین متعلق به یک آقاییه به اسم نوردال لیندی. نوردال یک نظامی سابق 34 ساله بود که توی آرمی فرانسه به عنوان مربی سگ خدمت کرده بود و این بخش خیلی مهمه. شما یادت چی میافتید وقتی مربی سگ رو میشنوید؟ یادتون میاد که مایلیس رفته بود پیش مادرش و بهش گفته بود که یک دوست جدیدی پیدا کرده که داره عکس سگای بامزه رو بهش نشون میده؟ بله، مایلیس داشت از این مرد 34 ساله صحبت میکرد. حالا بریم راجع به جزئیات مهمتر در رابطه با ارتباط
ارتباط نوردال با عروسی، چون همونطوری که گفتم تمام آدم‌ها توی اون مراسم همو میشناختن و مهمونی یک مهمونی خصوصی بود و هیچ کس بدون دعوت نمیتونست وارد شه. نوردال هم یک مهمون غریبه نبود، یک کسی که همینجوری دیده باشه یه جا مهمونیه پاشو بیاد داخل. نوردال حدود 20 سال با داماد دوست بود، ولی خب یک مدتی بود که از هم دور شده بودن. در واقع تمام عمرشون دوستای بچگی هم بودن. بعد کم کم رابطه‌شون کم رنگ شده بود. چند روز قبل از عروسی، یعنی حدود یه هفته قبل از اینکه عروسی شروع شه، نوردال به داماد یک تکسی میزنه، میخواست مراسم ازدواجشون رو بهشون تبریک بگه و دامادم برای اینکه بخواد خودش رو مؤدب نشون بده و به قول ما یک تعارفی کرده باشه بهش میگه مرسی تبریک گفتی، بیا راستی سر بزن، بیا به عروسی ما. میدونید از این تعارف‌های کاملا الکی. و نوردال واقعا میره و سر میزنه به عروسیشون. برای همین میگم هیچ وقت تعارف نکنید. برای همین من از فرهنگ تعارف خیلی بدم میاد. باور کنید من اصلا با آدم‌های دورم تعارف ندارم و شاید بعضی‌ها من رو رود بدونن، ولی برام مهم نیست. اگر با انجام یک کاری موافق نباشم یا با یک شخصی حال خوبی نداشته باشم، هرگز چیزی رو بهش تعارف نمیزنم یا خودم رو توی موقعیتی قرار نمیدم که معذبم کنه. خلاصه اینجوری شد که نوردال پاش به اون عروسی باز میشه. عروس دامادم این مدلی بودن که اوکی ما 100 خورده 200 نفر دعوت کردیم، یه نفر دیگه هم روش حالا مشکلی نداره که. کارگاه‌ها شروع کردن سوال پرسیدن راجع به نوردال از مهمون‌ها که کیه چیه چقدر راجبش اطلاعات دارید و خیلی از مهمون‌ها به پلیس جوابشون عجیب بود. میگن مثلا فلانی رو میگی؟ نوردال آره تمام طول شب رفتارش عجیب بود، همش گوشه‌گیر بود، واسه خودش تنهایی مشروب میخورد، اصلاً با بزرگترها هیچ ارتباطی برقرار نمیکرد و چندین نفرم دیده بودن که یک مدت طولانی رو دور و بر محوطه مربوط به بچه‌ها داره میگرده. کی؟ نوردالی که هیچ بچه‌ای نداره. درسته اونجا یک جمع صمیمی بود، همو میشناختن، یه سریا هم نوردال رو میشناختن، ولی واقعیت رفتارش الان که این دختر گم شده به نظر بقیه عجیب میاد، اما توی اون شلوغی و هیاهو رفتارش اونقدر عجیب نبود. یعنی میدونید آدم وقتی نگاش میکردن میگفتن شاید بدمسته، شاید یه ذره های گیجه، حوصله نداره. چون ما همچین آدمایی تو مهمونی‌ها زیاد دیدیم. همیشه تو تمام مهمونی‌ها همه در حال خندیدن نیستن، بعضی‌ها هم یک وایب بدی میگیرن. اما الان که این دختر بچه گم شده، همه تازه داشتن چیزا رو کنار هم میچیدن و میفهمیدن که نه، رفتار نوردال طبیعی نبود. چند تا ویتنس دیگه هم برای پلیس تایید میکنن که بله ما دیده بودیم که مایلیس داشته بین بچه‌ها بازی میکرده و اتفاقا نوردال هم همونجا وایساده بود و داشت بهشون نگاه میکرد. حتی یک نفر دیگه دیده بود که نوردال داره یه سری عکس به مایلیس نشون میده. پس دیگه الان پلیس مطمئن شده که نوردال با اون دختر کوچیک یک ارتباطی داشته. حتی چند تا شاهد به پلیس میگن وقتی مایلیس ناپدید شد و همه داشتن با ناامیدی و ترس دنبال بچه میگشتن، ما نوردال رو دیدیم که اصلا از جاش تکون نمیخورد و هیچ کاری نمیکرد، با اینکه فهمیده بود یک بچه گم شده. پلیس ها تقریبا 2 دسته بودن. دسته اول رفته بودن و داشتن روی فیلم های دوربینای مداربسته کار میکردن و هویت شخص آدمربا رو کشف میکردن. اون یکی دسته هم داشتن با مهمون ها صحبت میکردن و از مهمون ها بازجویی میکردن و خب آدم های خیلی زیادی هم اونجا حضور داشتن که باید باهاشون صحبت میشد. پس دسته دوم یه ذره دیرتر از دسته اول پلیس فهمیدن که هویت واقعی شخص آدمربا کیه. اما حالا نوبت به این رسیده بود که برن و از خودش سوال و جواب بپرسن و بله رفتن سراغش. و اینو در نظر بگیرید که همه این اتفاقها بچه‌ها خیلی داره سری میفته. یعنی پلیس واقعا توی این کیس سرعت فوق‌العاده‌ای داره. anyways میرن سراغ نوردال. اولش به پلیس میگه که از مهمونی بیرون نرفته بودم، من تمام مدت توی مهمونی بودم و هیچی هم از ناپدید شدن مایلیس نمیدونم. پلیس ها حس می‌کردن که داره خودشو میزنه به اون را، چون لیدرلی توی دوربین دیده بودنش. به علاوه این که خیلی از مهمون‌های دیگه هم به پلیس گفته بودن که آره ما دیدیمش که مثلا دور و بر ساعت فلان از مهمونی خارج شد و بعد از چندین دقیقه دوباره برگشت. پس پلیس شروع کرد به روبرو کردنش با حقایقی که تا اونجا پیدا کردن. وقتی که با حقایق روبرو شد، حرفش رو عوض کرد. گفت آره برای یه مدت کوتاهی رفته بودم بیرون، اما خیلی زود برگشتم. بهش میگن رفته بودی بیرون چیکار کنی؟ میگه رفتم لباسمو عوض کنم، لباسم با شراب کثیف شده بود، رفتم که عوضش کنم و دوباره برگردم به عروسی. پلیس حس میکنه که نوردال داره دروغ میگه، اما آیا مدرکی دارن که بتونن 100% اثبات کنن بهش که تو داری دروغ میگی و مثلا باید بازداشت نگهت داریم؟
نه، هنوز نمیتونستن اتهامی بهش وارد کنن، اما میدونستن که آدم درست رو پیدا کردن و تمام زوم و حواسشون باید روی همین آدم باشه. پس دوباره روز بعد اول صبح ساعت 9 صبح رفتن دم خونش. وقتی رسیدن اونجا یک چیز خیلی خیلی مشکوک کشف کردن. نوردال کل صبح، یعنی قبل از ساعت 9 صبح، در حال تمیز کردن ماشینش بود. 2 ساعت تمام وقت گذاشته بود و با یک دقت وسواسگونه‌ای داشت ماشینش رو برق مینداخت. آخه کی انقدر صبح زود بیدار میشه تا ماشینش رو تمیز کنه؟ اونم وقتی کل شب توی یه عروسی بوده، داشته مشروب میخورده، حالا میرقصیده، هر چی. یعنی میشه گفت تقریبا این آدم هیچ خوابی نداشته و الان پا شده داره اینجوری ماشینش رو تمیز میکنه. بدتر از همه این که وقتی پلیس رفتن ماشین رو ببینن، متوجه شدن که اون ماشین رو با یک دقت خیلی بدی داره تمیز میکنه. یعنی از موادی داره استفاده میکنه، مواد شیمیایی خیلی قوی که معمولا همه اینجوری ماشینشون رو تمیز نمیکنن. یک دیپ کلین به معنای واقعی. و این خیلی عجیبه. چرا یه نفر باید اون موقع صبح این مدلی ماشینش رو تمیز کنه؟ مگه تو ماشین تو چه اتفاقی افتاده؟ همین رو هم ازش میپرسن و اون برای این هم یک جوابی داشت. ببینید، در واقع نوردال از این شخصیت هایی داره که برای هر چیزی یک جوابی داره، مگر اینکه حقیقت رو بکوبونن تو صورتش. اون وقت میگه آها اونو میگی، اون اونجوری بود. حالا جلوتر خودتون متوجه میشید. به پلیس ها میگه دلیل اینکه من اینجوری دارم با ابسشن ماشینم رو تمیز میکنم به خاطر اینه که قراره ماشینم رو بفروشم و خب میخواستم ماشین رو تمیز دست مشتری بدم. ولی مشخصه دیگه پلیسا نمیتونن این حرف رو باور کنن. همینطوری که داشتن باش صحبت میکردن، متوجه یه چیز دیگه هم شدن. روی دستهای نوردال جای خراشیدگی و زخم وجود داشت و این زخم‌ها و خراشیدگی‌ها خیلی تازه بودن. حتی زانوهای نوردال هم زخمی بود. ازش راجع به زخم‌ها میپرسن، میگن چرا دست و پاهات انقدر زخمیه؟ تو مگه دیشب عروسی نبودی؟ چیکار کردی تو اون عروسی؟ میگه که اینا مال چند روز پیشه، موقع باغبونی اینجوری خودمو زخمی کردم. ولی زخم‌ها تازه بودن بچه‌ها و پلیس ها آموزش دیدن برای این چیزها و تفاوت زخمی که مال روز قبله یا مال 3 روز قبله یا مال هفته پیشه یا مال الان چند ساعت پیشه رو خوب میفهمن. یک چیز خیلی مهم دیگه هم کاراگاهی که روی این کیس داشت کار میکرد کشف کرد. یعنی خیلی برام جالبه. نوردال از این کاراکترایی داره که همین جوری مسیری که داره طی میکنه با مدفوع برای خودش رد گذاشته که اگه میخواد برگرده مسیر رو گم نکنه. بعد بازم میگه نه من نمیدونم، من نبودم، من دستم چند روز پیش زخم شد، ماشینم میخوام بفروشم، من از عروسی بیرون نزدم، بلا بلا بلا. اما چیزی که کاراگاه کشف کرد چی بود؟ میفهمه که حدود ساعت 2:45 شب این آدم گوشیش رو گذاشته بوده روی ایرپلین مود و این دقیقاً چه خط زمانیه؟ همون خط زمانی که مایلیس گم شده. و این خیلی عجیبه. تو داری همه جوره کانکت میشی به مفقودی مایلیس، بعد گوشیت هم روی ایرپلین موده، بعد میگی نه اینا همه تصادفیه. تصادف 1 بار، تصادف 2 بار، تصادف 3 بار. خب با داشتن تمام این چیزهایی که تا اینجا پلیس پیدا کرده بود، از تصاویر دوربین‌های مداربسته گرفته تا ماشینش رو شستن تا زخم‌هایی که روی بدنش بود، پلیس تصمیم میگیره که باید ماشین این آدم رو توقیف کنه و خودشون شروع کنن به گشتن و جستجو. نوردال هم چاره‌ای نداشت جز اینکه قبول کنه چون پلیس حکم داشت. پس اینجوری شد که ماشین نوردال رو بردن به آزمایشگاه پزشکی قانونی و یک پروسه بسیار بسیار موشکافانه و تحقیقات خیلی خیلی سختی رو روی این ماشین شروع کردن، چون خود نوردال آلردی شستشو رو شروع کرده بود. خیلی از مدارکی که میتونست زودتر توسط پلیس پیدا شه رو این آدم از بین برده بود. پس پلیس الان شانس خیلی کمی داشت و با خیلی با دقت ماشینش رو بررسی میکردن. اما اینجا رو بهتون بگم دلتون خنک شه. با وجود اون ابسشنی که داشت و داشت اون مدلی ماشینش رو تمیز میکرد، همچنان متخصص‌ها تونستن یه چیزایی پیدا کنن. یه سری آثاری وجود داشت که با چشم غیر مسلح دیده نمیشد، اما با وجود خیلی کوچک بودنشون کمک زیادی توی حل این پرونده کردن. توی صندوق عقب ماشین نوردال خون پیدا کردن. فقط مشکل اینجا بود که نمیدونستن این خون متعلق به کیه. پس نمونه ها رو جمع آوری کردن و فرستادن آزمایشگاه برای انجام تست های دی ان ای. اما باز دوباره اینو در نظر داشته باشید که ما داریم راجع به چند سال پیش صحبت میکنیم و جواب آزمایش ها بیشتر طول میکشید تا حاضر شه و پلیس چاره‌ای نداشت جز صبر کردن. توی این فاصله‌ای که باید صبر میکردن تا جواب آزمایش بیاد و ببینن که اون خونی که تو صندوق عقب ماشین نوردال پیدا شده متعلق به کیه، وقت رو تلف نکردن و شروع کردن به تحقیقات درباره نوردال که ببینن اصلا این آدم کیه، چه هیستری داره و چیزای خیلی آزاردهنده کشف کردن. ببینید
فکر نکنید این فقط یک پرونده است راجع به مفقودی یک کودک. ما قراره چیزای خیلی خیلی وحشتناکتری راجع به نوردال بشنویم. پلیس کامپیوتر، گوشی و تمام دیوایس های نوردال رو توقیف کرد. سرچ هیستریش و اینا رو همه رو بررسی کردن و به یک حجم خیلی خیلی عظیم و بزرگی از رسیدن. اما این محتوا یک محتوای مخصوص بزرگسالان نبود بچه‌ها. این محتوایی که پلیس ها پیدا کردن خیلی بدتر از چیزی بود که بشه فکرشو کرد، بشه تحملش کرد. اما خب پلیس های بیچاره باید نگاه می‌کردن. چندین فایل بسیار بسیار آزاردهنده وجود داشت. یه سری عکس و فیلم از کوچیک بود. من نمیتونم خیلی محتوایی که پلیس پیدا کرد رو توی این ویدیو براتون باز کنم به خاطر قوانین سختگیرانه یوتیوب. اما خب خودتون میدونید من دارم دقیق از چه چیزهای افتضاحی صحبت میکنم. کودکانی که توی موقعیت‌های خیلی خصوصی بودن و به بدترین شکل ممکن فیلم برداری شده بود. واقعا نمیخوام و نمیتونم راجبش بیشتر حرف بزنم، ولی میخوام بگم که نوردال یک موجود بسیار بسیار کثافت بود. پلیس ها چیزهایی پیدا کردن که نفس آدم رو بند میاره و اینجوری شدن که این آدم مگه میشه سابقه نداشته باشه؟ یک آدمی که ما چنین حجمی از کثافتکاری رو توی کامپیوتر و لپتاپ و این وران براش پیدا کردیم مگه میشه سابقه بد نداشته باشه؟ و شروع کردن به سرعت تحقیق کردن راجب نوردال توی اطرافیانش، خانواده، فامیل و حدسشون درست بود. نوردال سابقه رفتارهای بسیار نامناسب با بچه‌های خانواده خودش رو داشت. 2 از کازیناش که دختر بودن و اون موقع فقط 4 و 6 ساله بودن توسط بازپرس‌ها مورد مصاحبه قرار گرفتن. البته نه همین جوری، با کمک روانشناس‌های مخصوص، با روش‌های مخصوص. و چیزی که این 2 بچه تعریف کردن واقعاً یک چیز افتضاح بود. پلیس‌ها متوجه شدن که نوردال چندین بار به این بچه‌ها کرده، اونم از نوعی که من نمیتونم اینجا باز دوباره توی ویدیو بازش کنم. و ببینید این دختر بچه ها خیلی از نظر فامیلی و خانوادگی به نوردال نزدیک بودن. پس تصویری که پلیس الان داره کم کم از نوردال به دست میاره خیلی واضحه. نوردال یک شکارچیه. اما اینا فقط شروع تمام چیزای وحشتناکی بود که قرار بود پلیس در روند تحقیقات این کیس باهاش روبرو شه. بعد از این کشف سنگین و ناراحت کننده، حتی قبل از اینکه نتیجه DNA بیاد، نوردال توی تاریخ 18 سپتامبر 2017 بازداشت شد. شنیدن این اتفاقای تلخ خیلی سخت بود، اما از یه ور خوب بود، اونم این که قبل از اومدن نتیجه تست DNA تونستن این آدم کثافت رو بازداشت کنن. حالا از اون ور خانواده مایلیس کاملا از هم پاشیدن. همه چیز برای اونا شبیه یک زجر کشیدن بی پایان شده بود. از یه طرف داغ از دست دادن مایلیس رو داشتن، از طرف دیگه کشف چیزایی که هر لحظه داشت تصویر وحشتناکی از نوردال براشون میساخت. و همین که هنوز شانس این بود که دخترشون زنده باشه، ولی خب مطمئن نبودن و بیخبری بدترین چیزه. انگار هرچی پلیس جلوتر میرفت این کیس دارکتر و سنگین‌تر میشد. میدونید خانواده‌اش توی اون پوینتی بودن که نه بسه، ما دیگه دلمون نمیخواد چیزهای بیشتری رو بشنویم. اما بعد دوباره به خودشون میمادن و میگفتن چرا باید بفهمیم، باید بشنویم، میخوایم بدونیم حداقل چی سر دخترمون اومده. نمیتونستن عزاداری کنن، نمیتونستن مراسم خاک سپاری بگیرن به خاطر اینکه جسدی نداشتن. نه مطمئن بودن که دخترشون زنده است، نه مطمئن بودن که مرده. تنها چیزی که براشون مونده بود درد و قصه و تنهایی بود. جنیفر مادرش و بقیه اعضای خانواده توی تلویزیون پیش بقیه التماس میکردن، مژدگونی در نظر گرفتن برای هر کسی که اگر اطلاعاتی داره بیاد بده. و حالا نوردال داره چیکار میکنه؟ نوردال که بازداشت شده هیچی، همچنان داره همه چیزو انکار میکنه. میگه که من هیچ کاری با مایلیس نداشتم، من واقعا برای عوض کردن لباس هم چند دقیقه از عروسی خارج شدم و شدیداً داشت پافشاری میکرد که من بیگناهم و شما شخص اشتباهی رو دستگیر کردید. ولی خب نوردال اصلا حساب اینو نکرده بود که کاراگاه‌ها نشستن که بگن شما میگی بیگناه، بفرما برو بیرون، راست میگی، درست میگی. نه، از این خبرها نبود. کاراگاه‌ها حسابی داشتن تمام جزئیات زندگیش رو زیر و رو میکردن و چیزهایی کشف کردن که کل فرانسه فکشون افتاده بود وقتی میشنون. پلیس ها داشتن هیستری این آدم رو بررسی میکردن. برای بررسی رفتن سراغ دکل‌های مخابراتی، GPS و یه سری چیزا رو با هم داشتن تطبیق میدادن و
متوجه یک الگوی عجیبی شدن. متوجه شدن یه چیزی نرمال نیست. این نمیتونه طبیعی باشه. توی روز 12 اپریل 2017 یعنی 4 ماه قبل از ناپدید شدن مایلیس، اطلاعات گوشی نوردال نشون میداد که اون دقیقاً به همون دکل‌های مخابراتی وصل بوده که اون روز یک مرد جوونی توی اون منطقه توی همون ساعت و توی همون نقطه دقیقاً ناپدید شده و این نمیتونه تصادفی باشه. نه وقتی ما راجع به نوردال داریم صحبت میکنیم. اسم این آقایی که ناپدید شد آرتور بود. آرتور یک سرباز 23 ساله بود که تو همون جایی کار میکرد که نوردال سالها قبل توش خدمت کرده بود. شب 11 اپریل آرتور با دوستای پادگانش رفته بود بیرون تا حسابی خوش بگذرونن. حدود ساعت 3 صبح تصمیم گرفت برگرده پادگان، اما آخرین اتوبوس رو از دست داده بود. پس تصمیم گرفت که پیاده بره تا شاید یکی تو راه سوارش کنه و به اصطلاح بتونه هیچ هایک کنه. خیلی هم عادت هیچ هایک کردن داشت. همیشه هم انجامش میداد و به دوستاش هم میگفت که من اصلا ترسی از هیچ هایک کردن ندارم. برای یه مرد که هیچ هایک کردن نمیتونه خطرناک باشه. و اینجا درست همون موقعی بود که برای آخرین بار دیده شد و بعدش کاملا ناپدید شد. تا اینکه روز 7 سپتامبر 2017 میشه، یعنی 5 ماه بعد از ناپدید شدنش، یک رهگذری یه چیز خیلی ترسناک تو مسیر جنگل پیدا میکنه. این رهگذر داشت توی جنگل پیاده روی میکرد که یهو یک جمجمه انسان کشف میکنه. پلیسا رو خبر میکنه. پلیسا میرن اونجا، منطقه رو محاصره میکنن و یه سری بقایای دیگه هم پیدا کردن. بقایای بدن آدم بود که این ور اون ور پخش شده بودن. که خب پلیس نتیجه گرفت دلیل این پخش شده کار احتمالاً حیوانات وحشی بوده. یعنی یک نفر یک جسدی رو اونجا رها کرده و خب حیونا هم به مرور اومدن که این جسد رو بخورن و همه چیزو تیکه تیکه و پخش و پلا کردن. پس وضعیت جسد واقعا افتضاح بود. یه آزمایش دی ان ای گرفتن و اواخر دیسمبر 2017 در حالی که پرونده مایلیس همچنان در جریان بود و نوردال هم توی زندان بود، جواب این آزمایش میاد. یعنی ببینید چقدر همه اینا خط زمانیاشون هم نزدیک به همه و جواب این بود. تایید میشه که اون جسد واقعا متعلق به آرتور بوده. همونجا بود که کارآگاه‌ها با استفاده از اطلاعات گوشی نوردال، دوربین‌های مداربسته توی مسیری که رفته بود و تمام سوابق دیگه‌ای که تونستن جمع کنن و به عنوان یک سرنخ به هم وصل کردن و ما همین اطلاعات رو امروز داریم. پلیس متوجه شدن تو تمام اون مدت گوشی آرتور هم دقیقاً همون جایی بوده که گوشی نوردال بوده. یعنی این دو نفر گوشیاشون پیش هم داشته آنتن میداده. حالا اینا به کنار، توی 25 اپریل 2017 یعنی حدوداً 2 هفته بعد از اینکه آرتور گم شده و تو این خط زمانی هنوز هیچ کسی هیچ ایده‌ای نداره که آرتور کجاست و چی سرش اومده، نوردال چی سرچ کرده بوده توی گوگل؟ سرچ کرده بوده که چقدر طول میکشه تا جسد یک انسان تجزیه شه. اما خب اگر فن پرونده های جنایی باشید، الان خودتون دیگه یه پا وکیل و دادستان و قاضی و کارآگاه و اینا شدید دیگه. میدونید که پلیس با همه این مدارک همچنان نمیتونه خیلی محکم بره جلو. این مدارک یه جورایی مدارک غیر مستقیم محسوب میشن. اگر وکیل یا تیم دفاع نوردال خوب باشن، میتونن همه اینا رو زیر سوال ببرن. برای همین پلیس شروع میکنه فشار آوردن به نوردال. حالا ما نمیدونیم این فشار آوردن چی بود. بازجوییاش سفت و سخت بود، چجوری از زیر زبونش حرف کشیدن نمیدونیم، ولی فقط میدونیم پلیس خیلی بهش فشار آورد. امیدوارم خوب بهش فشار آورده باشه. اما تو همین فشار آوردن ها بود که نوردال بالاخره زبون باز کرد و اعتراف کرد. و اعترافش راجب آرتوره، نه راجب موضوع کیس مفقودی اون بچه. حالا به اونم میرسیم. میگه که من اون روز داشتم با ماشین برمیگشتم خونه، آرتور رو میبینم، احساس کردم مسیرش رو گم کرده، به کمک نیاز داره. درخواست هیچ هایک داد، منم سوارش کردم. آرتور میاد میشینه تو ماشینم، تو راه با هم مسیر بودیم، گرم صحبت میشیم تا اینکه توی یک لحظه خاص توی یک جای خلوت، توی حالت جای کوهستانی بود، ماشین رو نگه داشتم تا بیشتر با هم صحبت کنیم و همون جا یک بحثی بین ما دو نفر پیش اومد. آرتور یک حرفی میزنه که حسابی میره روی اعصابم، حسابی منو ناراحت میکنه. منم باهاش درگیر شدم، یک درگیری فیزیکی خیلی حسابی راه افتاد و اونجا بود که من توی این درگیری زدم تو سر آرتور و آرتور مرد. اوکی تو چه بحث و دعوایی با یه غریبه‌ای داری که مثلا 5 دقیقه 10 دقیقه است دیدیش؟ من با آدمایی که 30 سالم از تو زندگی میشناسم بحث ندارم. تو چجوری با یه غریبه تو 10 دقیقه دعوات شده؟ بعد تو چه
غلطی میکردی توی جای خلوت کوهستانی؟ چرا اصلا اونجا وایسادی؟ چرا زدی بغل؟ میگه که این فقط یک دعوا بود، دعوایی که یک پایان تلخی براش پیش اومد. من اصلا قصد نداشتم که کسی رو بکشم، اما خب اتفاق افتاد. ولی بررسی بقایای جسد توسط تیم پزشکی قانونی چیز دیگه ای رو داشت میگفت. اونا گفتن که آرتور به شدت کتک خورده و دلیل اصلی مرگش هم به خاطر ضربه شدیدی بوده که به مغزش وارد شده. در واقع بهتره بگیم ضربه های متعدد و خشن. و بعد نوردال داشت میگفت مثلا من یه دونه چک زدم تو گوشش یهو مرد. یعنی این اصلا یک دعوا نبوده، یک کتککاری وحشیانه بوده، یه چیزی که احتمالاً آرتور اصلا خودشو براش آماده نکرده بود، اما نوردال حسابی برای این کار آماده بود. نوردال که خیلی اصرار داشت که نه من استریتم، اما تئوری پلیس این بود که نه خیر، نوردال یک شخص بایسکشواله و حتی متوجه میشن که خیلی وقتها دنبال برقراری ارتباط با مردها هم بوده، هم با زنها هم با مردها. پس طرز فکر کارآگاه‌ها اینه که اون اتفاقاً با نیت اینکه بتونه یک ارتباط جنسی برقرار کنه با آرتور اونو سوار ماشینش کرده، سعی کرده بهش نزدیک بشه، رفته توی جای خلوتی وایساده. آرتور بایسکشوال یا گی نبوده، دست رد زده به سینه نوردال، اون هم نتونسته این ریجکت شدن رو تحمل کنه و به خشونت متوسل شده و خب آخرش هم قتل انجام داده. نتایج آزمایش DNA توی کیس مایلیس بالاخره آماده شد و همون چیزی رو تایید کرد که پلیسا خیلی بهش شک داشتن. خونی که توی صندوق عقب ماشین نوردال پیدا شده بود متعلق به مایلیس بود. 14 فوریه سال 2018، یعنی درست توی روز ولنتاین، نوردال بالاخره درخواست داد که من میخوام با قاضی این پرونده صحبت کنم. با قاضی حرف میزنه، اعتراف میکنه، میگه که من جون مایلیس رو گرفتم. میگه مایلیس رو سوار ماشینم کردم، بهش قول داده بودم که یه سری سگ بامزه بهش نشون بدم، بهش گفته بودم تو ماشینم سگ دارم و برای همین با من اومد داخل ماشینم. من اون دختر کوچیک رو گذاشتم صندلی عقب، از عروسی رفتیم بیرون، تو راه داشتیم درباره سگ‌ها حرف می‌زدیم، اما توی یه لحظه مایلیس انگار متوجه شد که از عروسی دور شدیم، مسیر خیلی طولانی‌تر شده و خب هیچ سگی هم توی ماشین نیست. همون موقع مایلیس شروع میکنه به گریه کردن، فریاد زدن و میگه که میخوام از ماشین پیاده شم. میدونید بچه حسابی توی اون لحظه ترسیده بوده و ناامید شده بوده، حسابی وحشت کرده بود. نوردال میگه گریه‌ها و جیغ‌های مایلیس به شدت اعصابم رو خورد کرد، عصبیم کرد، چون خیلی داشت جیغ میزد. برای همین من مجبور شدم یه سیلی بزنم توی گوشش که ساکت شه و همون سیلی چیزی بود که جون مایلیس رو گرفت. نمیدونم چجوری این آدم به هر کی چک میزنه طرف میفته میمیره. و دقت کنید الان اعتراف کرده که جون این بچه رو گرفته، اما داره میگه همه چیز اتفاقی بود، ناخواسته بود. در واقع اعتراف نکرده چون عذاب وجدان داره، اعتراف کرده به خاطر اینکه میبینه دیگه هیچ راه دیگه‌ای براش نمونده. پلیس DNA توی ماشینش پیدا کرده، 1001 تپه رو فتح کرده و الان هیچ راه دیگه‌ای نداره جز اینکه کاری که کرده رو توجیه کنه. میگه همه چیز بدون قصد قبلی بود، همه چیز تصادف بود، من نمیخواستم این اتفاق بیفته. به مقامات میگه که میبرمتون جایی که جسد رو رها کردم و خب یک عملیات بسیار بسیار بزرگ شروع میشه. نوردال صبح خیلی زود از زندان آوردن بیرون، گذاشتنش توی ماشین پلیس و شروع کرد به راهنمایی کردن کارآگاه‌ها که از کدوم مسیر برن. رسیدن به یک منطقه کوهستانی تو دل جنگل، یک منطقه خیلی دور افتاده با مسیرهای باریک، دره‌های عمیق و پوشش گیاهی خیلی متراکم و همونجا بود که مایلیس رو پیدا کردن. البته نوردال دقیقاً نمیدونست که بدن اون دختر کوچیک رو کجا انداخته، اما ترکر داگز این کار رو انجام دادن و دقیقاً تونستن مایلیس رو پیدا کنن. جسد این بچه همونجا رها شده بود، ماه‌ها در معرض آب و هوا و حیوانات وحشی قرار گرفته بود. به علاوه اینکه زمستون تو اون منطقه خیلی سخت بود، برف زیادی باریده بود و همه اینا موضوع پیدا کردن جسد رو خیلی سخت‌تر می‌کرد، اما به لطف سگ‌های جستجوگر جسد بالاخره پیدا شد. به گفته پلیس هایی که اونجا بودن و اون صحنه رو باید بررسی می‌کردن، میگن که اون صحنه یکی از ویرانگر و نابود کننده ترین صحنه هایی بود که ما در طول کارمون باهاش روبرو شدیم. بدن اون بچه کاملا از بین رفته بود. حالا باید به مادر و پدر مایلیس خبر میدادن و خبر دادن و اونا هم اومدن و دیگه لازم نیست بهتون بگم دیگه با بدترین صحنه عمر و زندگیشون روبرو شدن. اما از اون ور نوردال همچنان داشت پافشاری میکرد که همه چیز تصادفی بوده. اما
با بررسی‌های تیم پزشکی قانونی و پلیس معلوم شد که هیچ چیز تصادفی نبوده و نوردال حال آدمو با هم میزنه اینقدر داره دروغ میگه. نوردال از این کاراکترایی توی پرونده‌ها که من خیلی دارم روش هیت میذارم چون واقعا ازش بدم میاد. متوجه شدن که علت مرگ ضربه مغزی بوده، ضربه‌ای که به سرش وارد شده و در واقع این بچه از ناحیه سر یک کتک خیلی شدیدی خورده. اما متاسفانه متخصصان نتونستن تشخیص بدن که آیا تعرض هم رخ داده یا نه، چون جسد برای مدت خیلی طولانی اونجا بوده و از هر نظر آسیب دیده بود و واقعا هیچ راهی برای فهمیدن این موضوع نبود. اما از اونجایی که ما نوردال رو میشناسیم و نیت اولیش از همون ابتدا این موضوع بوده و این آدم کلا یک شخص، میدونید نمیتونم اسمشو بگم، شکارچی کودکان فکر کنم این اوکی باشه تو یوتیوب، نمیتونم. و همینطور این آدم سابقه خیلی خیلی بدی با کودکان داشته. میدونید جنبندی تمام اینها به نظر من خیلی بعیده که این اتفاق نیفتاده باشه و چنین کاری رو با اون بچه نکرده باشه. اما حالا بریم سراغ اولین دادگاه، چون که چند تا دادگاه برای این آدم برگزار میشه. اولین دادگاه توی ماه می 2021 بود برای پرونده آرتور. این دادگاه اونقدر طولانی نبود، 10 روز طول کشید، خیلی فشرده بود و نوردال به 20 سال زندان محکوم شد. بعدش توی همون سال دادگاه کیس مایلیس و همینطور به 2 کازین‌های نوردال رو برگزار کرد. این دادگاه 3 هفته زمان برد و مطبوعات فرانسه با یه پوشش گسترده پخشش کردند. تمام خانواده‌های قربانی‌ها اونجا حضور داشتن، ردیف جلو نشسته بودن، چشم تو چشم شده بودن با این آدم. تا حداقل نوردال دردی که به این آدم‌ها، به این خانواده‌ها وارد کرده رو بتونه ببینه. هرچند من احساس می‌کنم برای کاراکتر نوردال اصلا این چیزا مهم نیست. But anyways. در طول دادگاه نوردال مدام حرفاش رو عوض میکرد، مدام داستانش رو تغییر میداد، مدام اعترافاش عوض میشد، تا اینکه بالاخره یه جا برای اولین بار اعتراف میکنه که جون مایلیس رو کاملا خودخواسته گرفته و تصادف نبوده. میگه جونش رو گرفتم چون خودم میخواستم جونش رو بگیرم. دقت کنید که این مرد ضربه های متعددی به مایلیس وارد کرده بوده با این نیت که واقعا جونش رو بگیره، اما باز هم دست بر نمیداشت و مدام سعی میکرد نقش قربانی رو توی دادگاه بازی کنه. میگفت که من اون شب انقدر تحت تاثیر یه سری مواد مخدر بودم که هیچ کنترلی روی رفتار و کارهام نداشتم. و بله تمام مدت داشت همین حرفا رو میزد، داشت اینجوری توجیه میکرد. اون به خاطر به 2 از کازین‌هاش محاکمه شد. یکی از اونا اومد یک شهادت خیلی دردناک و قوی توی دادگاه داد، شهادتی که واقعا همه رو به هم ریخت. حساب کنید یک دختر کوچیکی که الان 8 سالش شده و اون موقع سنش خیلی هم کمتر بود، اون موقعی که این تجربه تلخ رو داشت، میاد توی دادگاه توی اون محیط خشک و ترسناک و به همه میگه که من از اون اتفاق به این ور مدام دارم کابوس میبینم و به شدت از مردها میترسم. اون دختر با وجود سن کمش میدونست که زندگیش به خاطر کاری که اون مرد باهاش کرده واقعا نابود شده و من خیلی بهش افتخار میکنم، چون اومده بود توی دادگاه تو چنین محیطی داشت اینو جلوی صدها آدم بزرگسال میگفت. علاوه بر تمام این جرم‌ها، این آدم به خاطر داشتن همون فیلم‌های ناجوری که حالا نمیتونم خیلی بازش کنم ولی میدونید کدوما رو میگم، و همچنین فیلم برداری از این جرم‌هاش، یعنی از هایی که انجام داده بود فیلم برداری کرده بود، به خاطر اینا هم متهم شد و محکوم. بله میدونم خیلی دیسکاستینگه ولی متاسفانه از کاری که کرده بود فیلم گرفته بود. خب الان دیگه توی دادگاهاش همه چیز یه جورایی بدون فیلتر فاش شده و حبسی که بهش میدن حبس ابده. اما یک بمب خبری توی کل فرانسه منفجر میشه که همه تو فکر فرو میرن. همونطوری که گفتم این کیس تا انتها پر از سورپرایزه. یادتونه عقب‌تر گفتیم که پلیس خیلی توی زندگی نوردال شروع میکنه تحقیق کردن، اصلا انگار پلیسایی که توی این کیس داشتن کار میکردن یک ابسشنی گرفته بودن که ما با همه چیز راجع به نوردال بفهمیم و چقدر خوب. همونطوری که داشتن راجع به زندگی نوردال، راجع به هر بخشی از زندگیش تحقیق میکردن، فهمیدن که نه، ما چیزایی که داریم میفهمیم خیلی بیشتر از چیزایی که خودمون بتونیم انجام بدیم. ما به یک تیم ویژه نیاز داریم. یعنی ببینید اطلاعاتی که توی زندگی نوردال وجود داره چقدر زیاد بود که براش تیم ویژه گذاشتن. هدف این واحد بررسی و تیم ویژه این بود که بیان تمام کیس های ناپدید شده حل نشده رو بیارن وسط، تمام کولد کیسز، تمام مرگ های مشکوک، اونایی که تو همون مناطق رخ داده، جاهایی که نوردال میرفته، جاهایی که نوردال زندگی میکرده، کار میکرده.
کرده و به طرز عجیبی خیلی چیزها داشت برمیگشت به نوردال. چیزی که اونا کشف کردن واقعا عجیب بود. پلیس 40 تا کیس رو شناسایی کرد که پتانسیل اینو داشتن که کار نوردال باشن. 40 تا کیس بچه‌ها، 40 تا قتل. این آمار وحشتناک شامل گم شدن‌های مرموز، جسدهای پیدا شده بدون هویت و مرگ‌های خشن و حل نشده میشد. همه اینا بین سالهای 2010 تا 2017 توی همون منطقه رخ داده بودن. خیلی از این کیس‌ها ویژگی‌های کاملاً مشابهی داشتن با هم دیگه. همه‌شون قربانی‌های جوان بودن، الگوهاشون یکی بود. توی شب توی یک منطقه خاصی که نوردال هم همونجا بوده داشتن رفت آمد میکردن و آخرین بار دیده شده بودن. دقیقاً توی زمانهایی که نوردال همونجا حضور داشته. ببینید این دیگه واقعاً تصادفی نیست یک آدم توی تمام جاهایی که آدمای دیگه گم میشن هی حضور داشته باشه. یعنی اینجوری بود که نوردال هر جایی که میرفت پتانسیل اینو داشت که یه سری آدم‌ها اونجا گم شن. 40 تا کیس واقعا عدد کمی نیست. مثلا توی سالهای 2011 تا 2012 2 تا جوان که این 2 تا جوان با هم هیچ کانکشنی نداشتن، یعنی 2 تا آدم کاملا مجزا، ولی توی یک فستیوال موسیقی مفقود میشن. هر دوتاشون توی 1 سال غیبشون زده بود، هیچ کانکشنی با هم نداشتن، اما نوردال همونجا بوده. هیچ کس بعد از اون فستیوال دیگه اونا رو ندیده بود. جسد یکیشون بعدها پیدا شد، جسد اون یکی هرگز پیدا نشده. یه سری فیلم از اون فستیوال وجود داره که یک مردی رو نشون میده که خیلی از نظر فیزیکی، بادی لنگویج، از همه نظرها شبیه نورداله، ولی یادتون نره که کیفیت تصویرها اون موقع مثل الان نبود، پایین بود و نمیتونستن 100% بفهمن که آیا تصویر و چهره مال نورداله یا نه. به علاوه این که خب هوا هم تاریک بود دیگه، این خودش کیفیت فیلم‌ها رو میاره پایین. اما چیزی که فیلم برداری شده بود و توی دوربین‌ها خیلی وحشتناک بود تماشاش این بود که یک مردی داشت اینا رو دنبال میکرد. یعنی هر دو قربانی قبل از ناپدید شدنشون توسط یک مرد یکسان دنبال شده بودن. کیسی که از ابتدا با تحقیقات راجع به گم شدن یک دختر کوچیک شروع شد، دختری که توی عروسی داشت بازی میکرد، داشت خوش میگذروند و یهو مفقود شد، حالا تبدیل شده به یک کیس خیلی عظیم از یک شکارچی وحشتناک توی فرانسه، کسی که احتمالاً جون بیش از 40 نفر رو تا الان گرفته. اما پلیس همچنان داره روی تک تک این کیس ها کار میکنه و برای همین من نمیتونم دونه دونه این 40 تا کیس رو بیام بهتون بگم، چون که پلیس هنوز تحقیقاتش تموم نشده و خب تا تموم نشه اطلاعات کافی نمیدن بیرون. و اعتراف میکنم برای خود من خیلی ترسناکه وقتی میبینم که ما آدم ها تا کجا میتونیم پیش بریم، چقدر میتونیم وحشتناک باشیم. حالا نوردال که الان زندانه داره چیکار میکنه؟ توی سال 2023 با یک زنی آشنا میشه. بله درست شنیدید، تو زندان با یک خانومی آشنا میشه. اون زن شروع میکنه به نامه‌نگاری کردن با نوردال و میرفت زندان ملاقاتش و با هم وارد یک رابطه‌ای شدن. اون خانم اون موقع 33 سالش بود. توی یه دونه از این کانجوگال ویزیت هایی که توی سیستم زندان فرانسه مجازه، نمیدونم واقعا چی میگن بهش، ملاقات هایی که یک اتاق میدن به زندانی و پارتنرش که بتونن برن و اونجا با هم رابطه جنسی داشته باشن. نوردال و این خانم با هم باردار میشن. چند وقت بعد بچه‌شون به دنیا میاد، یک پسر بچه‌ای بود. سال 2024 توی یه دونه از همین قرارهای ملاقات اون خانم رفته بود نوردال رو ببینه، بچه‌ش رو هم با خودش برده بود که خب نوردال به عنوان پدر بچه‌ش رو ببینه. و میدونید چی شد؟ نوردال خیلی راحت در حالی که اون خانم بچه‌شون رو بغل کرده بود به اون خانم حمله میکنه و شروع میکنه حسابی کتک زدنش. نگهبان‌های زندان صدای جیغ و داد و فریاد رو میشنون، به سرعت میان، خوشبختانه تونستن اون بچه و اون زن رو نجات بدن. اما ببینید نوردال چقدر آدم وحشیه. به خاطر این قضیه هم دوباره محاکمه شد، حبس گرفت به خاطر خب دامستیک وایلنس، که البته این آدم آلردی حبس ابد داشت، ولی خب هی داره پرونده خودش سنگین تر میکنه دیگه. به علاوه 20 سالی هم که برای پرونده آرتور گرفته بود رو فراموش نکنید، اون حبس رو هم داره. پس چیزی که الان ما یه ذره میتونیم نفس راحت بکشیم اینه که این آدم حالا نمیتونه از زندان بیاد بیرون. البته امیدواریم. بعضی وقتا ما تو پرونده ها میبینیم یهو سیستم قضایی به یه آدمایی تخفیف میده، اصلا فک آدم میافته رو زمین. امیدوارم نوردال جزو اون آدما نباشه. این آدم واقعا نباید وارد جامعه شه. از این آدم فقط باید برای تست یه سری چیزا استفاده کنن. مثلا به جای اینکه میدونید یه سری پروداکت رو روی انیمالز تست کنن، میتونن از نوردال استفاده کنن. چرا که نه؟
میخواد چی بگه؟ میخواد بگه نه. اینم بگم که حضانت بچه‌شو ازش کامل گرفتن و بهش گفتن که تا 3 سال حق نداری بچه‌ت رو ببینی و واقعا امیدوارم وقتی این 3 سال تموم میشه اون زن بعد از اینکه اینجوری از نوردال کتک خورده و جون بچه خودش در خطر قرار گرفته بازم به این فکر نیفته که بچه‌شو برداره بعد از 3 سال ببره نوردال ببینه. چه میدونم حالتی که باباشه بذار ببینتش. این بود هر آنچه راجع به این پرونده ما تونستیم پیدا کنیم، جمع‌آوری کردیم، اومدم براتون تعریف کردم. اما قبل از اینکه یه سری صحبت مهم آخر کیس با هم داشته باشیم، بیایید چند لحظه راجع به قربانی امروزمون صحبت کنیم. مایلیسی که یک دختر کوچولوی شیرین بود، دختری که فقط می‌خواست یک سگ بامزه رو ببینه و حقش یک زندگی طولانی، شاد و پر از امنیت بود. واقعیت هیچ چیزی نمیتونه این تاریکی و بی‌عدالتی رو از بین ببره. اون به دست یک مرد قربانی شد و زندگیش به وحشیانه ترین شکل ممکن ازش دزدیده شد. به یاد مایلیس و همه بچه‌هایی که هیچ وقت فرصت بزرگ شدن و تجربه کردن زندگی رو پیدا نکردن. ما اینجاییم، راجبتون صحبت میکنیم و داستانتون رو فراموش نمیکنیم. ممنونم که تا اینجا با هم همراه بودید. اگر که هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید و خوره پرونده های جنایی هستید، حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید. میدونم شنیدن این کیس ها خیلی سخته، کیس هایی که راجع به بچه هاست. واقعا میدونم برای خود من خیلی سخته. نمیدونم متوجه شدید یا نه. احساس میکنم امروز اصلا انرژیم پایینه، چون صحبت کردن راجع به چنین تاپیکی خیلی انرژی میبره از آدم. شاید باور نکنید ولی سختیش برای من و بچه‌های تیم بیشتره، به خاطر اینکه ما باید ساعت‌ها بشینیم روی این مسائل ریسرچ کنیم، با هم صحبت کنیم و تو عمق ماجرا میریم، میبینیم که چقدر همه چیز دارکه و واقعا از نظر منتال هلت میتونه خیلی ویرانگر باشه برای آدم. برای همین من هر از گاهی میرم سراغ کیس هایی که مربوط به بچه‌ها هست. باورتون نمیشه بارها پیش اومده داریم مثلا راجع به کیسی صحبت میکنیم وسط میتینگیم و حالا اون کیس مربوط به بچه هاست. اصلا من احساس میکنم مغزم داره ارور میده و از شدت خشم و غم و عصبانیت یه چند دقیقه بریک نیاز دارم. یعنی روک میگم اوکی یه ذره گپ بدیم، من یه نفسی بکشم. اما چرا با وجود تمام این فشارهای روانی بازم کیس های مربوط به بچه‌ها رو کاور میکنیم؟ چرا من هر از گاهی این کیس ها رو میارم؟ این چیز مهمی بود که میخواستم بهتون بگم و امیدوارم همتون تا این انتها مونده باشید. خیلی مهمه، چون ما نمیتونیم چشممون رو روی ریالیتی ببندیم. شکارچی های کودکان وجود دارن، توی بهترین و امن‌ترین کشورها هم وجود دارن. این یه حقیقتیه که ما نمیتونیم با بستن چشممون انکارش کنیم و این شکارچی های کودکان دقیقاً همون جای قایم میشن که ما از شدت ترس و نگرانی و ناراحتی دلمون نمیخواد اون نقطه ها رو ببینیم. میدونید خودمون رو آپدیت نمی کنیم، اطلاعاتمون رو بالا نمیبریم. نه که یه وقت منظورم این باشه توی این کیس مثلا خانواده این بچه کاری کردن اونا مقصرن، به هیچ عنوان. من خیلی صحبتم کلیه. وقتی که ما از این اتفاقات صحبت میکنیم نیومدیم بشینیم فقط یک داستانی رو روایت کنیم و بعدش هم بریم. هدف اصلی ما آگاهی بخشیه. باید رد فلگ ها رو بشناسیم، سایکولوژی این آدم ها رو درک کنیم، در واقع این آدم های عوضی رو. چقدر دلم میخواد فوشای بیشتری بدم، نمیتونم. anyways باید این چیزا رو بفهمیم تا بتونیم از بچه ها و آدم های آسیب پذیر بهتر مراقبت کنیم. شما وقتی یک پترن رو بدونید بهتر میتونید محافظت انجام بدید برای عزیزانتون. برای همینه که ما باید این کیس ها رو کالبد چکافی کنیم تا یاد بگیریم چطور یک سیف اسپیس بسازیم. سیف اسپیسی که واقعا تو دنیای بیرحمی که الان داریم توش زندگی میکنیم نیازه. به نظر من حرف زدن ها، سکوت نکردن ها، تحقیق کردن ها و سانسور نکردنه که باعث میشه شاید یه جا جون یک کودک دیگه نجات داده بشه. یعنی میدونید ما همیشه بوت‌های بد رو نگاه میکنیم اما بوت‌های خوبم وجود داره. خیلی ها به خاطر آگاهی که اینجوری پیدا کردن تونستن از کودکان دفاع کنن، به موقع به پلیس زنگ بزنن، مثلا به موقع یک چیزی رو گزارش بدن، به موقع جلوی یک اتفاقی رو بگیرن. حیوانات و کودکان هیچ صدایی ندارن و این وظیفه ما انسان‌های بالغه که صدای اونا باشیم. خیلی دوست دارم بیشتر براتون حرف بزنم تا یه ذره تلخی این کیس سنگین رو بشورم ببرم، ولی خب یه چیزی رو بهتون بگم. من تو این چند روز اخیر خیلی درگیر پروسه دندون پزشکی بودم و الانم پینکیلر استفاده کردم که دندونم درد نداره. برای همین حرف زدن خیلی برام سخته. بعد بچه‌ها من متنفرم از دندون پزشکی. میدونم الان خیلی هم میخواید بیاد بگید که خب کی خوشش میاد، ولی باور کنید مثلا یه جوری نکست لول بدم میاد از دندون پزشکی و خوشبختانه جنس دندونام هم خیلی خوبه، یعنی اصلا نیازی ندارم هر از گاهی میرم دندون پزشکی. اما خب
این کار واجبی بود و باید انجام میدادم. خلاصه ببخشید نمیتونم بیشتر از این براتون صحبت کنم، اما شما میتونید برام کامنت بذارید. منتظر نظرات جالبتون هستم. خیلی ممنونم که همیشه حمایت میکنید. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. از خودتون مراقبت کنید. به زودی با یک کیس دیگه میام.